سلام سلام سلام، برنامه کتاب باز شروع شد. مهمون این برنامه من یک قهرمان و پهلوان محبوبه و علاوه بر این یک عاشق واقعی کتابه. رندم و شهره به شوریدگی و شیدایی. استاد شهریار خودش رو اینطور معرفی میکنه. برای همینه که قصیده نوشت، مثنوی سرود، رباعی و قطعه و شعر نیمایی ساخت، اما غزل بود که این میزان از شوریدگی و شیدایی رو در خودش جا می‌داد. و شهریار غزل سرود و یک دیوان تغزل برای عشاق همه دورانها به یادگار گذاشت. استاد شهریار ممکن بود الان دکتر محمد حسین بهجت تبریزی باشه، ولی قصه عشق بهجت تبریزی رو از دانشکده پزشکی بیرون کشید، اکسیر عشق در مسش آمیخت و زر شد شهریار و غزلهاش شدن آینه احوال دل شوریدش و سخن چون از دل براید لاجرم بر دل نشیند. این برنامه‌مون رو تقدیم میکنیم به استاد شهریار که مهدی اخوان سالس این گونه برای او سرود: شهریارا، تو همان دلبر و دلدار عزیزی، نازنینا تو همان پاکترین پرتوب جامی، ای برای تو بمیرم که تو تب کردی عشقی، ای بلای تو بجانم که تو جانی و جهانی. تقدیم به شاعر شوریدگان، به استاد شهریار. امضا کتاب باز. جناب آقای محمد رضا طالقانی، به برنامه کتاب باز خیلی خیلی خوش اومدین. جوابی ندارم بدم به غیر از این که افتخار میکنم که یه روزی بالاخره در زندگیم بیدم که یه جا میتونم راجع به کتاب، این عشق دیرینه خودم که باهاش زندگی کردم، صحبت. چقدر خوب که گفتین عشق دیرینه، مفصل سر این صحبت میکنیم. شما قهرمان کشتی هستین، فنای کشتی رو روی دوشک یاد گرفتین، روی دوشک جنگیدین، زمین خوردین، زمین زدین خیلی زیاد و رفتین جلو. از کتاب چه فوت و فنایی برای زندگی یاد گرفتین؟ اجازه میخوام سلام کنم، عرض ادب کنم، معذرم سوار عزیزم، همه جویندگان و پویندگان معرفت و علم و دانش از طریق کتاب. آقای سعد، من میشه آدم در زندگیش چیزی غیر از کتاب اصلا داشته باشه و چیزی یاد نگیره؟ من همه زندگیم از بچگی مانوس با کتاب بوده. من اصلا با کتاب زندگی میکنم، دوست دارم. هر وقت برم یه جایی بهم کتاب بدن خیلی بیشتر خوشم میاد تا اینکه یه روز یه مدال گرفتم. چرا؟ که اون مدال زود گذره و خیلی میتونم بگیرم، ولی من اونس با کتاب باعث میشه من خیلی از چیزا رو یاد بگیرم. چون من از بچه های قدیمی شنیدم که دو چیز خیلی بیکلکه، اول عشق پدر و مادر و بعد کتاب، و این منو باهاش زندگی میکنه. خیلی برام جالب بود شما به عنوان یه قهرمان ملی کشتی ما، یه قهرمان بزرگ، دارین میگین یه کتاب هدیه بگیرین بیشتر خوشحال میشین تا یه مدال قهرمانی بهتون بدن؟ من حرف دلام میزنم، من اصلا آدم ضعیفی نیستم و احساس کنم کتاب یک اثر بسیار زیاد باید در زندگی داشته باشه. من خیلی ناراحتم این کلام میبینم، چرا اینقدر کتاب بر میونه جوامع ما، مخصوصا مردم بزرگ ایران، کم اثر داره. من شنیدم در هر روز ما فقط یک دقیقه وقت کتاب نمیذاریم در هر 40 نفرمون. چرا نباید کتاب اینقدر جاش کم باشه در میونه مردم ما؟ خود من وقتی همه زندگیمو با کتاب گذروندم، اگر دو کلمه حرف دارم در محضر شما میزنم، باور کنید فقط به خاطر اینکه من عجین و
معانست زیاد با کتاب برم. از چند سالگی کتاب خوندین و چه جوری کتاب خون شدین؟ اولین باری که من از کتاب احساس کردم خیلی خوشم میاد 17-18 سالم بود، پام مینیسک پام پاره شده بود، رفتم بیمارستان مدائن خدمت استادم که خدا بیامرزه آقای اسفندیار فوت کرد، دکتر من بود. تو کشتی پاره شد؟ بله بله، مینیسک پام پاره شد، رفتم بیمارستان خوابیدم، هیچ من نمیشتاخت، تازه در حد تهران بودم. بچه من الان فهمید، چون من خیلی رفیق بازم، من شاید تنها کسی باشم در وردش پایین شهر. بچه کدوم محله این عضو میخوام؟ من تو درخونگا قلیمیترین محله تهران به دنیا آمدم. بله. سنگلچ. بله. مابین شیش تا گذر، گذر لوتساله، گذر باشی، گذر تکیه دباخونه، تکیه مثلا حاج رجب‌علی، گذر مصطفی، مابین اونا. و از چند سال، یعنی 6-7 سالگی منم پاچنار. یکی از چیزام که تازه من خودم به خاطر اینکه توی خانواده ما یه روحانی، پدر بزرگ من روحانی بود، من اصلا کتاب رو نگاه میکردم احساس میکردم، ولی چون نمیدونستم باید چطور باش رابط برقرار کنم، تا روزی که من تو بیمارستان خوابیدم یکی از بچه منان برام یه کتاب آورد. کیف کردم وقتی این کتاب رو تا رفت در رو بستم، هرچی میخوندم سیر نمیشدم. یادتون از چه کتابی بود؟ به من فرمودن، من متاسفانه حواسم نیست، اگه میدونستم در میآوردم. و من بیشتر کتابامو پشتش نوشتم، هر چی میگرفتم مینوشتم، چه روزیه چه ساعتیه نظرم هم مینوشتم. و اون کتاب وقتی گرفتم همش میخواستم هیچ کی نه تو اتاق من. اون روز فهمیدم کتاب خیلی دوست دارم. و ادامه پیدا کرد. چه ادامه خوبی. چه کتابای خوندی طالقانی؟ من دنبال رو کسی نیستم، دنبال که نیستم کتاب رمان گیر بیارم، تاریخ گیر بیارم، این ریالیست و این چیزا رو اصلا قبول ندارم. اصلا من هر چی احساس کنم به دردم میخوره بلافاصله میگیرم و میخونم، هر جا که باشم چون علاقه زیاد دارم. بیشتر جایام که میرم با حداقل به خودم کتاب میبرم، ولی تو بچگیم کتابایی که خوندم کتابای رمانهای اساطیری و آدمهای بزرگی بود که من جمع‌آوری کردم یه تعدادی، تا سال 56-7 که در بهبوه انقلاب پدرم به خاطر اینکه میدید من سرم به قول خودشون بوی قرمه سبزی میده کتابم برداشت ریخت توی چاه. ای داد و بیداد. از طرزشون برن. بعد شما آخه همیشه در حال تمرین، در حال مسابقه، توی اردو، از این شهر به اون شهر، از این کشور به اون کشور، کی وقت مطالعه داشتید؟ من هیچ وقت دنبال این نبودم کسی رو زمین بزنم، یعنی اصلا در اون حد نبودم به خود. من همیشه زمین خوردم. اختیار دارید. بابت رو راست میگم، من اصلا بلد نیستم. از این مدالات چیه؟ ازی مده. اگر دست کسی رو گرفتیم و بلند کردیم، و اونم بازم از سر به سری کتابه، آدم احساس همین است که اون جسمش اگر گنده بشه با دو تا شقه گوشت و برنج و اینا ابی نداره، ولی اگه فکر انسان رشد پیدا کنه در جلساتش، در عواملش، در عمل کردش، اثرگذاری که بر من بسیار زیاد بوده. باور کنید که من یه موقعی پدرم ورشکست شد و به من گفت که من نمیتونم تو رو بفرستم بری مدرسه. منم کلاس 6 ابتدایی بودم. خب مدرسه هم میرفتم دولتی بود. وقتی فهمیدم که پدرم هیچ فرم نمیتونه من حمایت کنه، حتی موقع پولم نمیخواستن، رفتم تو بازار. وقتی رفتم تو بازار شاگرد فرش فروش شدم، از اون بعد یواش یواش شروع کردم شبانه درس خوندم، ولی اون کتاب ترمیم کرد، یعنی جایگزین شد. وقتی درس نمیخوندم با کتاب سر کار داشتم، تو خیام میرفتم میخوندم، انگلیسی میخوندم، در دیوار میخوندم، فارسی رو میخوندم، هر جور میرفتم دلم میخواست یه جوری مشغول با کتاب باشم. و سفرم که میرفتین یا تو اردو هم که میرفتین کتاب همراهتون؟ هر جا میرفتم کتاب با من بود، همیشه بالا سرم چند کتاب بود. الان کتاب دست منه ببینید، اصلا مندرس شده به خاطر اینقدر من کتاب خوندم، چون بهم درس یاد داد، درس مقاومت، درس چی بگه، همه چی هست. مفصل دربارش صحبت میکنیم، خیلی مفصل، خیلی اثرگذار. بله. یه سنتی هست توی دنیا وجود داره که آدم‌های شناخته شده، آدم‌هایی که زندگی‌های خاصی داشتن، میان زندگی نامه‌شون رو می‌نویسن. ما توی ایران اینو خیلی کم داریم. یعنی مثلا توی ورزش ما بزرگان خیلی زیادی بودن. حالا چه در عرصه سیاست، چه ادب و چه ورزش، ولی میرن و زندگی‌هاشون نمی‌مونه. چرا به نظر شما کیا بودن که باید این زندگی‌ها رو می‌نوشتن و ما الان از دست دادیم؟ مرد، خیلی مرد پرستیم. تا وقتی یه نفر هست قدرشو نمیدونیم، نمیخوام ازش، یا کمتر بها میدیم، یا به دلایل مختلف برای اینکه یه نفر در میون جامعه ما الگو نشه اون بها رو نمیدیم، و این بدترین ضرر رو ما میکنیم. مردم از این راه
میفهمن سره را ناسره تشخیص میدن، بعد از خوب میبینن و مردم ها خیلی هوشمندن. ما در میان مردم دنیا به هوشمندی مشهوریم، ما نژاد آریاییم و نرم هوشی ما بسیار بالاتر از خیلی کشورهای دنیاست و این کتاب خوندن اصلا خودش اثر خوب داره، مخصوصا کسانی که در یه جامعه الگو میشن و مردم نمیدونن اینا. حالا که تازگی این مسئله مجازی اینا بعضی از مسئله متوجه شدن، ولی اصلا نمیشه اینو جایگزین کرد مگر با کتاب. چه بیداره ما خیلی کسانی کلان داریم. من از میخوام یه نفر آیم از اسپرام و الان با دوستان بحث میکردم، من گفتم که ما تو امیان بچه های ورزشیمون در همه رشته ها الگوهای خوبی داریم و به نظرم یک الگوی مناسبی که در قرن اخیر ما بین 100 ورزشکار دنیا ما بین 10 نفرش شده به نام محمد نصیری اصلا کجاست؟ چه عیبی داره که محمد نصیری که افتخار میکنیم من میگه من یتیم خونه بزرگ شدم خودش داد میزنه رو، این کتاب یه الگوی مناسب برای جوانهای ماست. چرا نمیایم زندگی محمد نصیری که یه کوچول تعریف کنم حالا وسط کتاب خوندن. بله. یک جای محمد نصیری رفته قهرمان بزرگ وزنه‌برداری کشور المپیک جهان 27 رکورد دنیا زده در قهر نفر معاون 10 نفر برتر دنیاست. آقای طلایی من یه عکس دارم که خیلی دوستش دارم با شما و آقای نصیری، یادتون میاد این عکسو با هم گرفتی در روز تولد روز تولد من در اون جایی که بله من نفهمید. بله خیلی خیلی این عکس ما افتخارم در محضر شما قربونتون برم. عکس داریم داشتین میگفتین که از زندگی آقای نصیری می‌خواستین بگید. محمد نصیری رفته یه مسابقات بین‌المللی برای اینکه برای مملکت من که افتخار میکنم داد میزنم چو ایران نباشد تن من مباد، که اونم دو مرتبه تو کتاب من در آوردم فهمیدم ایران چقدر بزرگه. آرش کمانگی جونشو میده به خاطر اینکه من دومت بیشتر تو مملکتم جا داشته باشم. محمد نصیری برای آوردن افتخار وزنش زیاد بوده، تا 100 گرم میرسونن 100 گرم زیاد داشته، میگن چیکار کنیم دیگه نمیرسه، میگه صبر کنید. میره سرشو میتراشه، ابروهاشو میتراشه، همه رو میتراشه، میگه من از ایران اومدم باید برم مدال بگیرم برای مملکت. و خیشکی الان اینو نمیدونه محمد نصیری برنده مدال طلای جهان، میگه من در یتیم خونه بزرگ شدم. خب چرا به مردم نمیگیم چه الگوی خوبیه؟ ما فقط دنبال پول نریم، دنبال افتخار بریم. محمد نصیری خروس وزن برتر المپیک و جهان در المپیک مدال طلا گرفته. الان اخی کنار من پیوراتیم با هم یه قزوین، من باید بگم این محمد نصیریه. الان باید همه ایران به این تعظیم کنن، این مرد بزرگی که این اگه کتاب بشه چه الگو قشنگی برای جامعه ماست که مردم ببینن که ما چه مفاخری داریم، چه ماندگارها داریم و چه اسطورهای بزرگی داریم ما. واقعا کاشکی که این سنت رواج پیدا بکنه و بزرگان ما تو عرصه‌های مختلف زندگی نامه هاشون رو بنویسن یا بگن و کسی بنویسه. شما خودتون آیا به این فکر هستید درباره خودتون؟ ما واقعا شما توی برهه تاریخی مهمی بودین و کلی فراز و نشیب دیدین، چرا اینا نوشته نشه؟ آخه ببینید چیه، آخه ورزشکارا زیاد شاید اهل این نباشن که خودشونو به رخ بکشن. یه روزی مرد بزرگ کشتی فرنگی آزاد ما آقای محمد فرنگدوست خدا بیامرزدش اومد پیش من و همین مرد بزرگوار اسطوره‌ای که هفته گذشته آقای عباس زندی فوت کرد، گفت من میخوام برم سفارت آلمان، نمیتونم برم میگم من محمد فرهنگدوست بهرمانم چیکار کنم؟ گفتم آقا فرداشو بیا عکس تو برد بیار. فردا اومد من یک کارت براش چاپ کردم فارسی و انگلیسی دادم رفت سفارت آلمان، ظرف یه روز بهش ویزا دادن و همین آقای عباس زندی باعث شد. آقای صحت ورزشکارا روش نمیشه بگن که آقا کتاب منو چاپ کنید، بعد یه کسانی بیان اسپانسر بشن و اینها رو به رخ مردم بکشن، مردم ببینن که عالیه. من میخوام این بحث ادامه بدیم، فقط بفهمین که من یه... زیاد سوالای سخت نکنم. نه اینا که سوالی که ورزشی فقط سوال اختیار دارین، اختیار دارین. بفهمین که چای براتون میارم یا دمنوش که بعد دنباله صحبت ادامه بدین. هرچی شو زهرم معامدیم. اختیار دارین، اختیار دارین، اختیار. من همین الان برمیگردم خدمت. من کیوان قاسمی هستم، شغلم آزاده، تو کار چاپ هستم. محمد جواد شکارچی هستم، از سال 1377 با ورود به عرصه کتاب و کار کتابداری
کار خودم شروع کردم. تا یه مقطعی که تو کار چاپ بودم به کار چاپ کتاب مثلا چاپ میکردیم مربوط میشد، اما الان دیگه نه. طبیعتاً کسی که اهل مطالعه باشه بالاخره نمیتونه دست به قلم نبره. برنامه کتاب بازو تا یه حدی نگاه میکنم، با یه سری از مهمونایی که میومدن آشنا هستم که میومدن کتابا رو معرفی میکردن و میخونم. برنامه خیلی جالبیه، خودم یه چند تا کتاب از تو همون کتابایی که معرفی کردن رو خوندم و برام خیلی خوب بود. یه سری جاهاشو استفاده کردم، چیزایی که بودش. کوه و چراغ مطالعه و کالسکه بچه، راه پله، کتابخونه، سفینه فضایی. باید در مورد این سه تا داستان بنویسم، یعنی یه داستانی بنویسم که این سه تا سوژه در اون داستان قرار گرفته باشه. بسیار خوب. وقتی از پله های خانه شیروانی خانه پدر بزرگم بالا می رفتم، نگاهم به کتابخانه قدیمیش افتاد. وارد کتابخانه شدم، سوار بر خاطرات کودکیم، به دورانی که پدر بزرگ ما را کنار هم جمع می کرد و با لحنی آرام و دلنشین برای ما کتاب می خواند. چند سالی است که پدر بزرگ با سفینه عمر در کهکشان ابدیت سفر خود را آغاز کرده و ما را با خاطراتش تنها گذاشته است. چراغ مطالعه را روشن کنی و یک اطلس جغرافیایی را باز کنی و سفر به کوه یا کوهستان را فقط با نور چراغ مطالعه و کنار کالسکه کودکی که همیشه کنارت هست تجربه کن. شما فرمودین که ورزشکارا خجالت میکشن که از خودشون بگن، ولی نسل جدیدی که میخواد بدونه زندگی ناصر حجازی رو، بدونه زندگی علی پروین رو، بدونه زندگی محمد رضا طالقانی رو بدونه، خب اینو باید چیکار کنه؟ میتونید شما با اشاعه قشنگ تبلیغات خوبی که تو این برنامه بسیار خود ناری بعضی ها رو ترغیب بکید و تهییج بشن، اسپانسر بشن، ناشرا بیان جلو و این کار رو انجام بدن. در ضمن اینکه ما بهشون باید یه شناختی بدیم که بدونن که اشکالی نداره که اگر این بد ورزشکارا رو هم در کنار دیگر ماندگارهای مملکت و مثل ادبا و عرفا و محققا و سیاسیون و فرهنگیون و اقتصادیون بیارن و در اون ردیف بذارن، به نظر من اینا اثرشون بیشتر از آدمای سیاسیه و مردم میتونن الگوبرداری خوبی کنن، چون اینا ورزش کردن و تو ورزش موفق شدن و مطرح بودن. خود مطرح شدن برای جوان ها من یک کار بسیار چیزی که همین میخوام فقط مطرح بشن، پس با این کار خیلی راحت هم میتونم با طریق کتاب. زندگی نامه مثلا دیوید بکام با وجودی که جوونه در قید حیات و کاملا جوون، ولی زندگی نامهش نوشته ترجمه شده به فارسی. پول اسکولز زندگی نامهش نوشته ترجمه شده. مارادونا زندگی نامهش ولی ما از ورزشکارهای خودمون، از مفاخر ورزشی خودمون واقعا دستمون خالیه. ما تختی بزرگ و خیلی بخشای از زندگیشون برامون در حاله ای از ابهامه، نمیدونیم و این خیلی به نظرم حیفه. جانا سخن از زبان ما میگویی و به نظر من این کمبود و این نقیصه رو به طریق باید ترمیم کرد. به نظرم از طریق همین برنامه میشه در واقع یک راه بسیار خشنگی رو به این طریق باز کرد که من کمترین درخواست کنم از سواره عزیزم، از انسانهای فریخته پا جلو بگذارم و بچه های ورزشی رو از خیلی سالهای قبل که متاسفانه ما بعضی هاشون هم از دست دادیم ولی ابی نداره، از هر جایی بگیرید تازه است و همین الان خیلی کسانی که ما داریم میتونیم اونها رو در واقع به طریقی بیاریمشون و الگوهای مناسبی هم هستن و به نظر من با گذاشتن یک کار خیلی قشنگ در کتابای اونها که الگوی مناسبی هستن، مردم حداقل به این طریق آشنا شدن و به نظرم راه طریق پیشرفت برای خود قهرمانی و پهلوانیشون این اثرگذاره. ما میپرسیم که چیکار کنیم پهلوان بشیم؟ خب یکی از طرقش همین که ما با کتاب با اخلاق و کارهای ورزشکارامون آشنا بشیم و ببینیم که من هنوز یه کتابی ندیدم که
هنوز من نمیدونم که یعنی بعضی نمیدونن که اسم پولیای ولی محمود خوارزمیه. نمیدونن که 889 سال پیش در خوی، یکی میگه در زابل، یکی میگه در مرو، یکی میگه در خوی، در حال کنار گوش ما. چرا؟ چرا ما یه همچون الگو مناسبی که اسمشو میگن هر کی کار قشنگ میکنه میگن پوریای ولی شده امروز؟ خب اینو بگیم مردم این پوریای ولی کی بود، بگیم که زمین خورده و هوای نفسش رو شکسته تا بزرگ شده. امیدوارم واقعا این سنت احیا بشه. به دعا میدونم. بله جناب طالقانی، نویسنده مورد علاقه شما کیه؟ من بسیگی چند تا نویسنده رو دوست داشتم. آقا جمالزاده بزرگ علوی، جلال بچه معلمون، آقا جلال آل احمد، شمس آل احمد، خیلی هستن. آقا دولت آبادی هست، خیلی از دوستان دیگه. چه نویسنده هایی گفتین؟ یعنی شروع داستان نویسی معاصر و نوین ایران با استاد سید محمد علی جمالزاده است و شما هم اولین اسمی که آوردین اسم استاد جمالزاده و ادامه پیدا میکنه اتفاقا با بزرگ علوی، با صادق چوبک و شما هم دقیقا اصلا انگار یه سیری رو برای ما گفتین اومدین جلو. من دوست دارم، شاگردی کردم، تلمس کردم، فقط هم تلمس کردم به خدا، هیچ ادعایی ندارم، فقط کتاب خوندن رو دوست دارم و اینا رو هم دوست دارم. هر کس که توی مملکت برای مملکت من خدمت کنه من دوست دارم، هر کی یک قدم برای مملکت برداره من پاشو می‌بوسم. من شعری که خوندم حرف دلم کتاب درآوردم و هر کی به مملکت من خدمت بکنه من مریدشم و شاگردم. من خیلی خیلی خوشحالم. اجازه بدین کتابایی که آوردین رو من معرفی بکنم. یا علی ارادت من. من گفتن یکی بیا، من دو تا آوردم. شما خیلی خیلی کار خوبی کردید. اولی هست تأثیرگذارترین های تاریخ، شرح احوال و آثار 100 نفر از مؤثرترین شخصیت های تاریخ جهان. اینو دخترم باعث شد، اون خری که من گرایش پیدا کردم. این دقیقا همون چیزی بود که داشتیم صحبتش رو میکردیم. بله. که زندگی نامه بزرگان، مال 100 تا بزرگان. اولش هم نمیدین کی آقا؟ نخیر، آقا رسول الله است که اولین نفر جز مهمترینه، چون یه سال ایشون مرد سال شناخته شدن در دنیای کتاب. چقدر جالب. بله. صفحه 24 رو بیار. اصلا صفحهش هم حفظین. پدر عشق به سوزد که مرا رسوا کرد. بله. کتاب دوست داریم. صفحه 24. این مال دخترم آقای سعد. دختر من خیلی دوست داره کتابو. اونم شاید منش اثر گذاشته باشم. بسیار. دخترتون هم کتاب میخونه. بسیار زیاد. وقتی که بچه بودن شما براشون کتاب میخونید؟ خیلی زیاد. من اصلا از اول بچگی هر کاری میکردم براشون کتاب میخریدم. الان تو ویترین دختر من پر از کتابه. خیلی هم خوشحالم این که بچه های من کتاب خون هستن. خدا رو شکر، خدا رو شکر. تعلیم و تربیت شما بوده. و کتاب بعدی خیلی جالبه، کتاب پاپیون. این هم یک زندگی نامه واقعی. تو زندگی من خیلی اثر داشت. اصلا من درس مقاومت داد. یه چیزای خوب من درس داد. هر وقت از اذیت می‌شدم این کتاب می‌خوندم که ناامید نشی. اصلا گفتین اول کتابو یه چیزی یادداشت می‌کنین، اجازه بدین؟ بله یادداشت اول این کتابو اجازه بدین من. آبرو بخرد تو خدا. اختیار دارین، اختیار. چه بهانه‌ای بهتر از این که خود عامل سودمندی برای بهتر زیستن و شاید گفتنی برای وقت که از کف انسان بیهوده هدر نشود، چون همیشه کتاب مونس و غمخوار آدمی در همه حال می باشه. و از اون موقع این کتاب بارها و بارها و بارها خوندم. چندین بار خوندم، 3 بارم فیلمش رو دیدم، فیلم پاپیو. بفرمایید که دختر خانم الان کتاب می خونن، بقیه اعضای خانواده هم کتاب می خونن؟ ما بالا سر هر کدوممون کتاب هست همیشه. بله. و عادت کردیم که هر وقت تو اتاقمون میریم برای استراحت، برای اینکه آرامش پیدا کنیم، یه نگاهی هم به کتاب کنیم. اغلب مواقعی که دختر من تو اتاقشه یا خانم من میاد مثلا تو اتاق میشینه، یه کتاب هم کنار دستمونه. و نمیخوام بگم خیلی میخونیم، شما وقتم خیلی کمه، ولی وقتی همین کتاب میبینم بالا سرم، باور کنیم که وزنم زیاد میشه. احساس میکنم که الهی شد که کنار ما هنوز کتاب هست و میتونیم که از این طریق به یک انسان مبدل شدیم که یه رفیق بیکلک گیر بیاریم، اقلا کتاب کنارم باشه و ببینیم و نگاه کنیم و آرامش بگیریم. من میدونم که الان تو خونه هم کلی مهمون دارین، مهمون ها رو گذاشتین و لطف کردین اومدین برنامه ما. یعنی با وجودی که خیلی هم مقیدید به مهمان نوازی، و
ولی این برنامه براتون مهم بود و اومدید. یه بخش دیگه، یه بخش کوچیک دیگه ما داریم تا این چای رو میل بکنین. من یه بخش کوچیک دیگه هم و بعد برین و سلام ما رو به مهمونا برسونین. خیلی هم معذرت خواهی. اصلا با حالت تسلیم بالاست. ارادتمندم، من مخلص شما. بفرمایید، خواهش میکنم. آقای طلقانی، اخلاق خاصی برای خوندن کتاب دارید؟ یعنی مثلا باید نور خاصی باشه، صندلی خاصی باشه، بشینید نمیدونم یه جایی لم بدین، یا نه در هر شرایطی میتونید مطالعه کنید؟ من آدمای در ژاپن رو خیلی دوست دارم. دلیلم فقط اینه. من دو سه بار که با تیم کشتی رفتم هیروشیما و توکیو، اغلب جایی که می رفتم مردم ایستاده، نشسته، خوابیده تو پارک، هر جا می دیدم کتاب دستشون. چه فرق می کنه؟ فقط من وقتی آرامش داشته باشم، وقتی احساس کنم که به کتاب احتیاج دارم که بخونم برای اینکه فکرم رو یه خود بیشتر تشدید کنم، به اینکه یه خود چیزی یاد بگیرم، کتاب خوندن لازمه. خیلی درسته که میگین، چون ما وقت زیادی داریم که توی تاکسی، توی مترو، توی اتوبوس، توی صف‌های مختلف، توی ترافیک همینجوری که نشستیم و در واقع منتظریم داره میره و میتونیم از این وقتامون استفاده کنیم. کافیه همراهمون کتاب داشته باشیم. ما باید محیطی فراهم بشه برامون که هممون بدونیم، به همگی مسخره نکنیم. من دیدم بعضی اوقات در یه جای دارن کتاب میخونن، مردم با هم نگاه میکنن به حالت بسیار منفعل و این خوب نیست هستن. ما باید یه جوری بشه هممون سبقت بگیریم از هم در کتاب خوندن و چه چیزی که ما هر جا میریم به خودمون کتاب جیبی نبریم و نخونیم. خدا بیامرز خسرو عزیز ما، خسرو شکیبایی رو. یه روز گفتم که اما خسرو یه چیزی به من بده، من خیلی دوست داشتم سهراب سپهری بزرگوار رو. یه دستت میشه جزوه انقدی در آورد براش، بر من روش نوشت محمد رضا خان و همه گفتیم حال ما خوب است اما تو باور مکن. و این باعث من خیلی وقت تو جیبم بود، تا جیب میرسیدم در میام جزوه رو میخوندم. عجب شعرهای قشنگی. بعد نگوییم به مهتاب اگر تب داریم و نگوییم که شب چیز بدی. من نمیخندم اگر باد کنک میترکن. و آخرش هم نوشته چی؟ قدیما زور خدا بیشتر بود. چرا؟ بابا مردم چی بیداره کتاب بخونن، عشق کنن. بابا کتاب اگه ارزون تر باشه منم میتونم بخرم. من بچه پایین شهرم، من ندارم کتاب سته بخرم 195,000 تومان. بابا یه خود کمتر تطفیف های پاییزه که من شنیدم و کاری دیگه بکنیم مردم بتونن. درآمد مردم انقدر این نیست غیر از یه عده‌ای که کتاب رو بخرن در کنارشون بذارن و بخونن و حظ ببرن. کتاب های ارزون تر، چاپ جیبی به قول شما خیلی مناسبه. البته واقعا کتاب خیلی هم گرون نیست. این مثالی که میزنن و خیلی هم زیاده به نظرم بد نیست. میگن که یه پیتزا میریم میخوریم چه قیمتی میدیم، 10 دقیقه هم تمومه. کتاب هم تقریبا تو همون پیتزا رو نمیشه نخورد ولی کتاب میشه نخون چون گرونه. شما نگو باید سعی بشه بله با چاپ‌های متنوع و چاپ‌های ارزان‌تری هم باشه. حالا یکی میخواد چاپ نفیس یه کتاب قطو دارم اینقدر نوشته روش 25,000. درست میگین، این حتما کمک میکنه. ما یه بخش تو برنامه داریم که 3 تا عکس به مهمان عزیز برنامه نشون میدیم و خواهش میکنیم برای ما یه دلنوشته‌ای، داستانی، یادداشتی چیزی بنویسن. من میخوام بخونیش اینجا. شما بنویسید و بخونید. بله. بر اساس بر اساس این 3 تا عکس، یه آدم برفی، یه در و یک تلفن همراه، گوشی تلفن همراه، موبایل. بر اساس این 3 تا تصویر من خواهش میکنم اینجا چند کلمه بشه؟ هر چقدر دیگه به قول معروف میگه هیچ آدابی و ترتیبی مجوی، هر چه میخواهد دل تنگت بگوی. خب من بدبختی که پسه بیمغز لب وا کنه رسوا شود چی میتونم بنویسم که شما بخواید بخونید؟ اختیار دارید، آور منم ببرید. اختیار دارید، خواهش میکنم بفرمایید. چشم. یا علی نگاه کنم بعد برم؟ بله، همین 3 تا تصویره. دیدم. از شما هم خواهش میکنم بر اساس این 3 تصویر برای ما داستان بنویسید و با هشتگ نما داستان به اشتراک بگذارید.
خیلی متشکرم آقای طالقانی. نوشتین؟ بهم خورده نگید، چون ما هم فهمیدی زود بنویس، تون بنویس، زیاد هم بنویس، خیلی هم خوب بنویس. بنازه بزاعتم و من عوام چیزی که به ذهنم رسید. اختیار داری، من مطمئنم عالی شده. میشه برمون بخونین لطفا؟ قوت قلب پیدا کرده. چشم. من همه زنیم با یا علی شروع میشه. دلتنگ بچگیامم با برفی که تا بام خونه ما بود و بچه محلای من که با برف آدم برفی و با میوه های فصل دماغ و دهن و چشم که بعد تناول میشد و امروز برام یک رویایی است و درب خونه ای که با چیزای مدرن عوض کردیم و کلون اون با اف اف عوض شد اما کسی دیگه صدای کلون ها رو نمیشنود و موبایلی که اصلا دوست ندارم بیش از این آسایش آرامش مردم کوچه و بازار ما را که به هم ریخته. نمیدونم چرا، یعنی راستی قدیما زور خدا بیشتر بود. محمدرضا طالقانی یه ذره. اختیار داری، اختیار داری، عالی بود. مثل اینکه میونه خوبی با موبایل ندارین. من تنها چیزی که دوست ندارم این است که آرامشم رو به هم بریزه. حالا من میبینم که خیلی از جایی که من میرم اصلا فرهنگ خانواده ها اصلا دیگه به هم ریخته، فقط به خاطر اینکه همه بچه ها سراشون توی موبایل. اصلا دوست ندارم استو بیارم و به همین دلیل خودم چی ندارم، فقط من برادرم یه چیز میزنم، سلام و خداحافظ. و این چیزایی که امروز هست چون میدونم که تبعاتش خیلیه اصلا من وارد این بازی نشدم. خیلی هم عالی، خیلی خیلی متشکرم جناب طالقانی. ما اونجا سردیس بعضی از بزرگان ادب فارسی رو داریم. خواهش میکنم یکی از این سردیس ها رو به انتخاب خودتون از ما به یادگار بپذیرید و بعدش من با شما خدافظی میکنم. راهنمایی میکنید؟ من نه اصلا. بفرمایید، خواهش میکنم. بفرمایید. بله بفرمایید. بفرمایید، خواهش میکنم. دستور چیه؟ یکی از سردیس های بزرگان ادب رو انتخاب بفرمایید و یادگاری. تو همه خونه ها حضرت حافظ هست، شیخ ازل هست. خیام من در آمریکا دیدم، به انگلیسی و فرانسه و همه جا، و کیف کردم. و من احساسم این است که یه نگاه کردم دیدم که یک کلمه از شعر شهریار اینقدر به جور جوری تن من اضافه کرده که اجازه میخوام یه اجازه بدیم من شهریار، این مرد بزرگی که در این قرن بوده و از چیزهای خیلی خوب، خاطرات خوب، مخصوصا شعر قشنگ علی همایی رحمت. به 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 به، استاد شهریار بزرگ خدمت شما قربان. و خواهش میکنم از طرف برنامه ما این مجسمه فردوسی رو هم بپذیرید. فردوسی بزرگ و زبان فارسی، پاسدار زبان فارسی. چرا تو نمیشه ما رو ساختین؟ دستو نکنم. من براتون بذارم اینجا، من میخوام یه عکسی با شما بگیرم که یادگار برای برنامه ما بمونه. اجازه میدین؟ من دلم میخواد از محضرتون استفاده کنم. قربونتون برم. سه دو الان پشتم به کوهه. من مخلص شما، من پشتم به کوهه. بی نهایت ممنونم. ما جناب طالقانی آرزومون در این برنامه اینه که مردم ایران روزی انشالله کتاب خونترین مردم جهان بشن. الهی آمین. الهی آمین، واقعا الهی آمین. از شما بسیار ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید و به این برنامه تشریف آوردید. اینکه منو به رخ کشیدید هست عباسی، کیف میکنم. دست شما نکنید. هیچ فکر نمیکنم یه روزی من غیر از ورزش جای دیگه اصلا خریدار داشته باشم. اختیار داریم. قربون شما برم. از شما هم بی نهایت ممنونم که برنامه ما رو دیدید و منم تحمل کردید. خدا نگهدار شما باشه.